زن داداش کجا میرین؟ بین همه زن و شوهرها بحث پیش میاد. دلیل نمیشه خونه رو ول کنین و برین. آزرا، تو از این زندگی تحقیرآمیز خسته نمیشی؟ اینا اونقدر ارزش ندارن که واسه خوشیشون خودتو اذیت کنی. مجازات فقط با تحقیر کردن نیست. گاهی بدون سر و صدا هم میتونی تحقیر و مجازات بشی. باید حواست به غرور و عزت نفست هم باشه عزیزم. با 3 وعده غذا خوردن و یه لباس تن داشتن و یه سقف بالای سر داشتن که نمیشه فداش کرد. زن داداش